حلوای خشک گیلان از اون حلواهاییه که طعمش محال از یادت بره. با اکوکوک همراه باش. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. نصف پیمانه شکر، 1 پیمانه آب و نصف پیمانه شیره انگور رو روی حرارت بذارید. شکر که حل شد و کمی جوشید کنار بذارید تا خنک بشه. 1 پیمانه روغن جامد رو داخل تابه بریزید. وقتی ذوب شد 3 پیمانه آرد برنج و 1 پیمانه آرد گندم رو داخلش علک کنید و تفت بدید. حواستون باشه نباید رنگش تغییر کنه. یه قاشق غذاخوری پودر هل و 1 قاشق غذاخوری پودر دارچین اضافه و ترکیب کنید. وقتی خنک شد 1 پیمانه پودر گردو و مقداری عصاره زعفران اضافه و مخلوط کنید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. در آخر هم شربت سرد رو داخلش بریزید و مواد رو یک دست کنید. کف یه ظرف 20 درصی رو چرب کنید و حلوا رو بریزید داخلش. سطحش رو صاف کنید. روش پسته بریزید و با کمی فشار پسته ها رو ثابت کنید. بعد 1 ساعت که داخل یخچال استراحت کرد برش بزنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. بفرمایید اینم از یه حلوای خوش عطر و خوش طعم که هوش از سر آدم میبره. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. و در آخر یادتون باشه که سابسکرایب شما عزیزان باعث میشه تا بتونیم ویدیوهای بهتر و با کیفیت تری تهیه کنیم.